تو این ویدیو میخوایم ببینیم مونو، استریو، ساراند و دالبی اتموس هر کدوم چیان و چه فرقی با هم دیگه دارن. ولی قبلش باید دوتا قابلیت مهم ذهنمون ILD و ITD رو خیلی خوب بشناسیم. فرض بکنید من با چشمان بسته این صدا رو میشنوم. بدون اینکه ببینم میتونم حدس بزنم منبع صدا تقریبا موقعیت مکانیش اینجا هاست. این قابلیت ILD یا Intraoral Level Difference به معنی اختلاف ولوم صدا توی گوش چپ و راست ما و اینتراورال تایم دیفرنس به معنی اختلاف زمانی صدا تو گوش چپ و راست ما دو تا قابلیتیه که ما ذهنمون داره. یعنی وقتی ما از سورس صدا دو تا سیگنال تو مغزمون داریم، یکی رو با گوش راست دریافت کردیم، یکی رو هم با گوش چپ دریافت کردیم، ذهن ما این دوتا سیگنال رو با هم مقایسه میکنه، لولش رو، و این دوتا سیگنال رو با هم مقایسه میکنه، تایمش رو، و در طی هزاران سال تکامل مغز ما اونقدر پیشرفته شده که اون تفاوت بسیار ناچیز بین این دوتا رو خیلی دقیق آنالیز میکنه و میتونه بگه موقعیت تقریبی منبع صدا کجا بوده. حالا با این اطلاعات میخوایم ببینیم مونو یعنی چه. مونو یعنی زمانی که ما فقط و فقط یک سیگنال از صدا داریم. اگر 10 تا اسپیکر، 2 تا اسپیکر یا 5 تا اسپیکر داشته باشیم هیچ فرقی نمیکنه. تعداد سیگنال هایی که از صدا داریم مهمه. مثلا شما اگر این صدا رو ضبط کردید، اون صدای ضبط شده میشه یه سیگنال. از این صدا و از این سیگنال اگه 10 تا کپی بگیرید شما 11 تا سیگنال عین هم دارید. اگر این 11 تا سیگنال رو از 11 تا اسپیکر پخش کنید باز هم یک صدای مونو دارید و نهایتا موقعیت مکانی تمام صداهایی که توی اون سیگنال هستن از یک نقطه شنیده میشن. اما اگر دو تا سیگنال متفاوت با هم داشته باشین، مثلا یک بار این صدا رو ضبط کنید بعد دوباره متفاوت بزنید و ضبط کنید، درسته که دو تا منبع صدا دارید که یکسانن اما دو بار ضبط کردید و دو تا سیگنالی دارید که با همدیگه یک کمی متفاوتن. حالا شما وارد حالت استریو میشید چون دو تا سیگنال متفاوت با هم دارید، یکی برای اسپیکر سمت چپ و یکی برای اسپیکر سمت راست. توی میکس و مسترینگ موسیقی ما به حالتی میرسیم که بهش میگیم استریو ایمیج، یعنی توی فاصله بین دو تا اسپیکر ما میتونیم به کمک پنینگ صداهامون رو تو هر لوکیشنی که بخوایم قرار بدیم و شنونده وقتی موسیقی رو میشنوه یک حالت سه‌بعدی براش داره موسیقی، یعنی احساس میکنه که موسیقی داره اونو در بر میگیره و هر صدا رو از یک نقطه مختلف در فاصله دو تا اسپیکر میشنوه به کمک حالت استریو. حالا حالت ساراند چیه؟ به جای دو تا سیگنال ما 5 تا سیگنال اطرافمون داریم، یکی وسط، یکی جلو چپ، یکی جلو راست، یکی عقب چپ و یکی هم عقب راست. بنابراین شما یه ایمیج این طرف داری، یه ایمیج جلو داری، یه ایمیج این طرف داری و یه ایمیج هم پشت سر داری و در 360 درجه اطراف شنونده میتونی هر نقطه‌ای که بخوای صداتو قرار بدی. این یکم به معنی یه دونه سابووفره، یعنی 5 تا اسپیکر و یک سابووفر که محدوده فرکانسی زیر 120 هرتز رو پخش میکنه. حالا اگه 7 تا اسپیکر بشه اطراف میشه ساراند 7.1. خب دالبی اتموس چیه؟ دالبی زمانیه که شما دو تا اسپیکر هم روی سقف دارید، اون وقت میشه 7.1.2. اگر 4 تا اسپیکر رو سقف داشته باشید میشه 7.1.4. بنابراین وقتی شما بالا هم اسپیکر دارید و نهایتا مثلا توی حالت 7.1.2 شما 10 تا سیگنال مختلف دارید که هر کدوم از اینا داره میره به یه اسپیکر. بنابراین شما میتونید توی ارتفاع هم صداها رو بالا پایین بکنید. علاوه بر این که میتونید 360 درجه دور شنونده هر جا خواستید قرار بدید، در محور عمودی هم میتونید صداتون رو تو حالت دالبی بالا پایین داشته باشید و دقیقاً حالتی مشابه دنیای واقعی رو به صورت سه‌بعدی برای شنونده ایجاد